غافل مباش ای بنده عمرت دوباره نیست. غافل مباش ای بنده عمرت دوباره نیست. ذکری خدا بگو که از مرگ چاره نیست. این عمر عزیز فرصتش غنیمت است، زیرا که روز مرگ به کس آشکاره نیست. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. عزیزان دل، امروز هم که باشد سلسله درس های ما و شما در بیان احادیث گوهربار جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم است. یک احادیث را به سمع شما میرسانم، با دقت گوش کنید عزیزان دل و یک اندیشه کنید در این حدیث پیامبر. هر حدیث پیامبر برای ما و شما راهنمایی در دین است و در دنیا هست. عایشه مادرمون میگه آخرای حیات پیامبر گرامی اسلام صلی الله علیه و سلم در خانه ما بود. وقتی در خانه ما بود، در آغوش ما بود که سختی مرگ به او شدت کرد. آخرای لحظه های حیاتش بود. میگه حضرت دعا میکرد جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم: اللهم اعیننا علی سکرات الموت و غمرات الموت. ای بارو خدایا، من از تو کمک طلب میکنم، من از تو یاردم طلب میکنم. در چه حالت؟ در حالت شدت مرگ و سختی مرگ. حالتی که مرگ بر بالای ما هجوم میکنه، یا الله از تو کمک طلب میکنم که مرگ بر من آسان بگردان. یا الله من از تو مدد طلب میکنم که سختی مرگ بر من آسان بگردان. ای عزیزان دل، این حدیث پیامبر صلی الله علیه و سلم برای ما و شما همچون یک راهنمایی است که ما از مرگ خود غافل هستیم. ما اندیشه مرگ خود ما نمیکنیم، مادامی که در هر صحیفه قرآن تقریبا الله پیامبر را وصف میکنه، رحمت للعالمینش گفته است ایتا سختی مرگ چشید. امروز حال من و تو چی میشوه؟ امروز روز دراز من و تو گناه میکنیم، حال من و تو چی میشوه؟ نه پروای قبر نه پروای قیامت داریم، نه از مرگ خود یاد میکنیم. قریب 70% انسان از گناه دور میداره، این یاد مرگ است. انسانی که مرگ خود را یاد میکنه او به اندک گناه نزدیک نمیشود. شیخ ادهم رحمت الله علیه به شما قصه کرده بودم، گفت دو سببی که انسان دعاش مستجاب نمیشود این است که انسان مرگ میدونه لکن برای مرگ تیاری نمیبینه. مرگ میدونه لکن برای مرگ تیاری نمیبینه که یکی به بالای هجوم میکنه. دوم، انسان مرگ مرده یک کس میبینه، در جنازه یک انسان اشتراک میکنه لکن ای مرده همون انسان عبرت نمیگیره. ای عزیزان دل، وقتی شما به خانه به هر طرف صحبت میکنی میگن فلانی مرد فلانی مرد، شما به فکر بافته که روز خبر شما به دیگران میرسه که شما مرده. از اون جمله انسان های نباشه که سخن بگه که اون انسان وقتش رسید مرد. بله، اون انسان وقتش رسید، روز من ترم وقت مو میرسه، لکن گپ در این میروه که به توشه بریم شرمندگی هست. به همین خاطر مادامی که پیامبر این مرگ به بالور سخت هجوم کرد، حال من و تی بندای گناهگار چی میشوه؟ اندک بیدار شین دوستان دل. یک خانه تاریکی که نه در داره نه تیریزه داره، کمتر نشسته در یک تاریکی بنشینیم چقدر دهشت، چقدر میترسیم. داخل قبر میشیم که اونجا نه در داره نه تیریزه. به همین خاطر انسان وقت بالاش مرگ بیایه، حتی نابینا هم باشه مرگ میبینه. به همین خاطر برادران عزیز کوشش کنه که مرگ خود را فراموش نکنه. بسیار انسان از گناه باز میداره، این یاد مرگ است. در یک احادیث دیگر پیامبر میگه چگونه که انسان مرگ میدونه، حس میکنه، اگر حیوان ها همین تا حس میکردن میدونستن که مرگ چی است، شما در تنه در بدن همون گاو گوشت پیدا نمیکرده. پیامبر میگه از غم دردی مرگ در تنه حیوان شما گوشت پیدا نمیکرده. پیامبر میگه
امروز من و تو میدونیم نه که غافل هستیم. به همین خاطر دوستان عزیز سخن از زیاد کردنی نیستم، فقط همین میگم که در هر کجا که باشه الله موفق سربلند نگه تو بداره، همیشه به یاد مرگ الله متعال ما را نگه بداره و همیشه در راه حق بدن، از بدی ها و از منحرف ها خدای مهربان من و شما را در حفظ امان خود نگه بداره. آمین.